فجعه بود. تمام مسلمانان به خاطر ادای نماز در مسجد سیدآباد جمع شده بودند که صدای انفجار رخ داد. من در نزدیکی بودم، موتر دور دادم، رفتم محشر دیدم. محشر از برای خدا سر مسلمانان چرا این گپا میشه؟ نمیفهم ما در کدام دین بریم که در دین قتل حرام باشه، کشتن انسان ها حرام باشه. یقین به خدا که توان گپ زدن نما نمانده. این جسد انتقال دادیم در موترا. دو وقت نه امبولانس هیچ چیزی نبود. با خیر ببینه یک امبولانس از کدام جای پیدا شد، همکاری کردن. خداوند بالای تمام مردم مسلمان رحم کنه. رخ داده است انفجار مرگباری که قربانیان آن اکثرا غیر نظامیان نمازگزارند. رفتم محشر دیدم. محشر از برای خدا سر مسلمانان چرا این گپا میشه؟ نمیفهم ما در کدام دین بریم که در دین قتل حرام باشه، کشتن انسان ها حرام باشه. به آخر که مولا خلاص کرد، اقامه نماز بود که ما حرکت کردیم، وضو گرفته حرکت کردیم که بیایم نماز رو بخوانیم که انفجار صورت گرفت. شاهدان عینی حکایت از تلفات بلند نمازگزاران در این انفجار را دارند. برخی منابع از جان باختن بیش از 50 تن و زخمی شدن نزدیک 100 تن دیگر در این رویداد خبر دادند. فاجعه به حد عمیق است که ما از تلفاتش نمیتونیم براتون محاسبه بگم. یعنی بیشتر از 100 نفر است. جور خود نمیبینی. بسیار مردم است. امکان داره که 300 نفر زیادتر باشه. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان میگوید این انفجار در یک مسجد شیعیان رخ داده است و بررسی ها درباره آن آغاز شده است. دفتر هیئت معاونیت سازمان ملل متحد در افغانستان آمار بلند تلفات غیر نظامیان در این حمله را نگران کننده دانسته است. د اهل تشریع جماعت دی چې دلته په یوه نیمه بجه د انفجار شوی دی. زموږ خپل تحقیقات په دې کې روان دي چې دا پیښه چا کړې ده، کومه خوا شوې ده، لامل یې تر اوسه نه دی معلوم. تا اکنون مسئولیت این